میگن هر کسی شبیه به جایی میشه که به اون تعلق داره. پس من شبیه به وطنم شدم. غمناک، خسته، رنجیده، زخمی و در عمق ناامیدی امیدوار. ایران من، چقدر دلم میخواد روزی تو رو بدون زخم ببینم. دوست دارم صبحی برسه که بچه‌هات با امید چشم باز میکنن، نه با دلهره. ایران من، ای خاک روشن باور، از ریشه هات گل میدمم هر شب هر سحر. از گریه هام بارون میاد رو دشت تو، با عشق تو زنده است هنوز سرنوشت تو. تو طلوع آفتاب